دکتر سردار محمد رحیمی، نویسنده و استاد دانشگاه، تشکر از این که دعوت مرا پذیرفتین و در این گفتگو شرکت کردین. تشکر از شما هم. امیدوارم که بحث خوبی داشته باشیم و تشکر از فرصتی که به من دادین که با مخاطبان کانال یوتیوب سایه صحبت داشته باشیم. تشکر استاد. قبل از دوره عبدالرحمن خان اگر به لحاظ تاریخی بنگریم، هزاره ها همواره بخشی از ساختار قدرت بوده، اما تاریخ سیاسی هزاره ها با آمدن عبدالرحمن خان دچار یک گسست بسیار کلان میشه و در واقع بعد از عبدالرحمن خان ما رابطه و نسبت هزاره ها را با قدرت، فرار از قدرت میبینیم. در نخست میخواهم این سوال را مطرح کنم که زمانی که واحد سیاسی یا کشوری به نام افغانستان شکل میگرفت، هزاره ها در کجای این معادله قدرت بودند و در اون زمان چه نقشی در تأسیس یا شکلگیری این واحد سیاسی داشتند؟ خب ببینید، اساس بحث ما میتونه همین باشه که شما مطرح کردین، یعنی که چه شد که هزاره ها حالا احساس میشه که اینها از قدرت دور شدن، یا اینکه امروز به نحوی مواجهه اونها با قدرت آن چیزی نیست که باعث اقناع فکری جامعه هزاره باشه و نوعی حس سرخوردگی یا حس دورماندگی از قدرت رو دارن. ببینید، مسئله اساسی است که نظم سیاسی که در فردای ظهور امیر عبدالرحمن خان و شکل‌گیری جغرافیای سیاسی به نام افغانستان به وجود می آید، این نظم ارتباط هزاره ها را من حیث یک جغرافیای سیاسی، حالا در چارچوب نظم فئودالی یا نظم حکومت‌های محلی، با پدیده جدیدی به نام کشور برقرار میکنه که این با اون نظم قدیمی که مبتنی بر الگوی امپراتوری بوده، مثلا امپراتوری افشاریه یا قبل از او صفویه یا هوتکیان، که به شکلی هزارها در قالب همون ساختار حکومت‌های محلی یا فئودالی با اونها ارتباط برقرار میکردن و حافظ منافع جمعی هزاره ها، حالا چه به صورت همون میرها یا خانها یا چه به صورت حکومت‌های محلی بودن، اون نظم به یک فرمول جدید یا یک الگوی جدید انتقال پیدا میکنه به نام کشور، که هزاره ها در همون ابتدا به نظر میرسه که یعنی این تغییر یا شیفت نظم سیاسی رو یا نمیفهمن یا اینکه با او در واقع به نوعی ستیزه دارن، به خاطر از اینکه بخواهن یک الگوی قدیمی خود رو حفظ بکنن و به همون دلیل یک منازعه رخ میده بین امیر عبدالرحمن خان برای اینکه بتواند یک حکومت مقتدر رو به وجود بیاره و هزاره هایی که میخواهن از اون نظم سیاسی قدیمی که در اون احساس قدرت میکردن، احساس آزادی میکردن و حق تعیین سرنوشت رو برایشان دولت‌های امپراتوری تا حدی فراهم میکرد و به نوعی یک نوع تعامل دو جانبه وجود داشت. مثلا حکومت‌های محلی در دادن سرباز یا خراج به حکومت‌های امپراتوری همکاری میکردن و بالمقابل حکومت‌های امپراتوری حاکمیت او میرها، خانها یا حکومت‌های محلی رو در او حوزه سرزمینی به رسمیت میشناخت. و این البته مختص هزارستان یا هزاره هم نبوده، یعنی بلوچ‌ها و در خان‌نشین‌های آسیای میانه، در ایران گروه‌های قومی مختلفی که وجود داشت، در کل خاورمیانه به شکلی الگو مسلط بود تا زمانی که ما پدیده دولت ملت ها، حالا در قالب دولت ملت های قالبی که در چارچوب نظم پسا استعماری در این
مناطق شکل میگیرن، به خاطر که در ابتدا خب حداقل در خاورمیانه، در جنوب آسیا به حدی ما شاهد ازی بودیم که بعد از جنگ جهانی اول، بعد از جنگ جهانی دوم کم کم سرزمین‌های جدید شکل میگیرن در چارچوب نظم دولت ملت یا جغرافیای سیاسی جدید به نام کشور. و افغانستان در 1919 حداقل میگیم استقلال خود به دست آورده و قبل از او در دوره امیر عبدالرحمن خان اواخر قرن 18 ما با ترسیم مرزهای سیاسی افغانستان عمدتاً به شکل یک جغرافیای سیاسی جدید کشور پدیدار شدیم. در همون ابتدا یعنی آن چیزی که هزاره ها را متأثر کرد تغییر در الگوی نظام جهانی و در سطح یعنی کشوری یا محلی شکل‌گیری جغرافیای سیاسی به نام افغانستان که این شیفت و این تغییر الگو یا نظم وقتی به وقوع می‌پیونده هزاره ها برای زو آمادگی ندارن. البته این معنیش نیست که ما بخوایم که نقدی داشته باشیم بر حکومت‌های محلی هزاره ها در اون زمان. یعنی اتفاق برای گفتیم سایر گروه‌های قومی هم در منطقه افتاده. بخشی از او خب در سیاست ما چور داریم، شانس داریم در اساس ماکیاول برمیگرده به این که مثلا در زمانی که کمپانی هند شرقی به سمت افغانستان پیش می آید در شبه قاره، اولین گروه قومی که با اونها مواجه میشه پشتون‌هاست و به خاطر هم این شانس تاریخی باعث میشه که پشتون‌ها ارتباطات مستمر رو بعد از او با کمپانی هند شرقی به عنوان نماینده افغانستان بعدها افغانستان با بریتانیا برقرار بکنند و بریتانیا ها افغانستان رو از زاویه پشتونها بشناسند. به خاطر از اینکه برای بریتانیا مهم بود که افغانستان من حیث یک دولت حائل مانع از رویاری اونها با روسیه تزاری بشه و تقسیم پشتونها هم در دو سوی دیورند هم به همین منظور بود که به نحوی بتوانند از طریق این سپر دفاعی پشتونها چه در داخل بوفرزون افغانستان چه در آن سوی دیورند در پاکستان یک حائل جمعیتی و در لایه دوم یک حائل سرزمینی در افغانستان باشه در مواجهه با روسیه به وجود بیارن. و روس هم به همین ترتیب هم با توجه به درگیری‌هایی که با خانشین‌های آسیای میانه داشتن نهایتاً به همین نتیجه رسیدن که بهتر است که این خانشین‌ها یا این گروه‌های قومی رو در دو سوی آمو تقسیم بکنن تا یک سپر دفاعی جمعیتی و هم سرزمینی برای حفاظت از حدود مرزیشان در مقابل همدیگه داشته باشن و حتی دولان و واخان هم به همین دلیل شکل گرفت که مانع جویاری بریتانیا تزاری بشه. بنابراین نشان میده که بخشی از یعنی تغییر الگو یا شیفت برمیگرده به او منافعی که قدرت‌های جهانی و دوره در بازی ژئوپلیتیکی رقابت ژئوپلیتیکی به نام بازی بزرگ جستجو می‌کردن که پشتونها رو در تقابل با یا تعامل با کمپانی هند شرقی و در واقع خانشین‌های آسیای میانه را در تعامل با روسیه بعدها در روسیه تزاری در واقع با همدیگر رو مواجه میکنن و در این بین هزاره ها در بینابین در واقع گروه‌های قومی قرار میگیرن و به نوعی محدود میشن بدون اینکه خود اونها در تعیین سرنوشت سیاسی خودشان سهمی داشته باشن. این بخشی از این برمیگرده به اینکه یک تغییر الگو یا نظم سیاسی در سطح بین‌المللی و در سطح منطقه‌ای در حال شکل‌گیری بود و بخشش برمیگرده به اینکه هزاره ها در اون زمان نسبت به این مسائل آمادگی ذهنی نداشتن. اینها قبلا بر اساس الگوی قدیمی میتونستن تعاملات خود با دولت‌های امپراتوری که وجود داشت برقرار بکنن و حکومت‌های خود دوام بدن و به نوع یک نوع خودمختاری محلی هم داشتن. اما نظم جدید با توجه به اینکه یک اتفاق دیگه افتاد، اتفاق دیگه‌ای بود، دومی بود که حاکم افغانستان عبدالرحمن خان مأموریتی رو پیدا کرد برای اینکه باید بتواند جغرافیای سیاسی افغانستان رو تحت کنترل داشته باشه و به اون خاطر هم بریتانیا به او کمک میکرد، کمک تسلیحاتی و کمک مالی میکرد که افغانستان نتواند خلاف او سیاست
بریتانیا در سطح منطقه‌ای عمل بکنه و مخاطرم در سیاست خارجی افغانستان یعنی عبدالرحمن تحت حمایت بریتانیا بود و کمک و پول دریافت می‌کرد و لازمش حالا به تعبیر پژوهشگرای بین‌المللی سیاست سرکوب قومی و بتواند یک دولت مقتدر و آهنین را در داخل افغانستان به وجود بیارد. هر دوی مسئله باعث شد که هزارها در این تغییر نظم سیاسی به نوعی در مواجهه با قدرت قرار بگیرن. یک انتخاب نبود بلکه یک وضعیت بود که برای هزارها به وجود آمد و اونها را در این تقابل قرار داد. از زمان عبدالرحمن خان تا دوران حکومت آقای کرزی و اشرف غنی و تا سقوط افغانستان ده هزارها در دوران گذار همیشه یک طرف معادله قدرته. منظورم گذار دورانی جنگ های دورانی تغییراتی که میایه، اما هر بار بعد از اینکه این نظم حاکم میشه هزارها غیب میشه از قدرت، یعنی هزارها به نوعی رانده میشه از قدرت. سوال من است که این ظرفیت در درون خود هزارها نیست یا ای که نه یک اراده در ساختار قدرت مرکزی است که هزارها را نمیتونه هضم کنه؟ سوال بسیار خوبی مطرح کردین، ولی این رو میشه از حداقل دو بعد دید. بعد اولی است که وقتی شما تصویر میکنین هزارها را در چارچوب جغرافیای سیاسی افغانستان بدون یعنی اینکه افغانستان تحت تاثیر یک الگویی از رقابت ژئوپلیتیکی منطقه‌ای یا جهانی باشه، مثلا شما در دوران جهاد یک تصویر بسیط و در عین حال واقعی از صحنه حضور سیاسی و نظامی گروه‌های قومی در افغانستان است. شما می‌بینید که هزارها در هزارستان گفتیم قدرت نظامی و سیاسی دارن، حتی اقتصادی. ازبک‌ها در جای خودشان، جمعیت در جای خودشان، حزب اسلامی در جای خودشان و به نوع یک نوع موازنه هم هست. یعنی شما این موازنه رو حتی نه صرفا در مثلا هزارستان بلکه در کابل می‌بینیم که غرب کابل، شمال کابل، جنوب کابل به شکل بین همین گروه‌های قومی که یعنی در افغانستان واقعیت دارن و حضور دارن تقسیم میشن و این نشان میده که ورای الگوی کلان منطقه‌ای یا جهانی که تحمیل میشه بر افغانستان، یا او الگو منافعی را از افغانستان جستجو میکنه دیگه، یا افغانستان منافعی او را اونها نشان میده، در سطح ملی ما بازیگری تقریبا هموزن هستیم با گروه‌های قومی دیگر، یا حداقل در همون حوزه جغرافیایی سیاسی خود ما و با توجه به توان جمعیتی خود ما، توان اقتصادی خود ما و نظامی سیاسی خود ما. اما وقتی که یعنی بعد دومی هستش که شما وقتی بعد نظم‌های مستقر ژئوپلیتیکی که به وجود میاد در مقیاس منطقه‌ای، یعنی مثلا ایران و پاکستان یا برخی از کشورهای دیگر، چه در سطح کلان مثلا چه در دوران جنگ سر شوروی و آمریکا یا در دوره نظم نوین جهانی ایالات متحده آمریکا، خب اینجاست که مسئله یک مقدار پیچیده میشه. یعنی اینکه خب قدرت‌های منطقه‌ای ژئوپلیتیک افغانستان را چگونه تصویر میکنن برای خودشون، یا چگونه میخواین سازماندهی بکنن ژئوپلیتیک افغانستان، چون مداخله یا ورود اونها به مسئله افغانستان خب صرفاً به خاطر مسائل انسانی که نیست، به خاطر مسائل امنیتی و منافع حالا اقتصادی، سیاسی و امنیتی است. بنابراین تصویری که یا بازنمایی که اونها از ژئوپلیتیک افغانستان در راستای منافع خودشان میکنن، اینجا باز روی وزن گروه‌های قومی اثر میگذاره. در اونجاست که یک گروه قومی میره بالاتر، یک گروه قومی دیگه در حاشیه میره. اینجا مسئله دوم یا بعد سوم هم حالا میخوام اشاره کنم، اضافه کنم، است که چگونه گروه‌های قومی میتوانند در تعامل با بازیگران منطقه‌ای و بازیگران کلان رقابت‌های ژئوپلیتیکی وزن خود رو در بازی داخلی افغانستان افزایش بدن، ارتقا بدن. اینجاست که گفتیم تاریخ به کمک پشتونها میه و بعد بیس اقتصادی به کمک پشتونها میه و همچنین ظرفیت انسانی باز به کمک پشتونها میه، به خاطر اینکه اینها ابزاری رو در اختیار دارن یا در 2 قرن گذشته به دست آوردن که او ابزار میتونه برای بازیگرای منطقه‌ای پاکستان، حتی ایران و همینطور قدرت‌های مثل ایالات متحده آمریکا
و حتی امروز چین و روسیه کارآمدتر باشد به نسبت آن چیزی که تاجیک ها دارن یا ازبک ها دارن یا هزاره ها دارن. خب این سه بود یا سه مسئله باعث میشه که یعنی گروه های قومی مثل هزاره ها نه اینکه اینها از قدرت فراری باشن، اینها اتفاقا میخواهن بخشی از قدرت باشن یا میخواهن صاحب قدرت باشن. کما اینکه مثلا یکی از خواسته های استاد شهید هم حق تعیین سرنوشت بود که من در چند سخنرانی که در این سالگرد داشتم او رو ترجمه کردم به این که بحث حق تعیین سرنوشت رو هنوزم که هنوز است نخبگان سیاسی ما درست نفهمیدن. بحث حق تعیین سرنوشت که استاد شهید میگه منظورش حق وتوی گروه های قومی در افغانستان است، به خصوص هزاره ها. یعنی اینکه هیچ تصمیم کلان سیاسی و پروسه کلان سیاسی در افغانستان بدون توافق گروه های قومی گرفته نشود و اگر هم گرفته شود ناکام میماند. اما خاطر منظوری هستش که ما میخواستیم و میخواهیم که بخشی از قدرت سیاسی در افغانستان باشیم، اما مشکلی هستش که افغانستان ژئوپلیتیکش صرفاً بر مبنای عناصر داخلی شکل نمیگیره، بلکه عناصر منطقه‌ای و جهانی در شکل دهی، بازنمایی یا تصویر ژئوپلیتیکی افغانستان بسیار نقش دارند. اگر هزاره ها میخواهند که در واقع ساختار سیاست و قدرت در افغانستان یا در بازنمایی ژئوپلیتیکی افغانستان نقشی مهم و برجسته داشته باشند، باید منافع قدرت‌های منطقه‌ای و منافع بازیگران کلان قدرت رو و بازی‌های کلان ژئوپلیتیکی جهانی و منطقه‌ای رو خوب درک بکنن و خود رو به او عیار بکنن یا خود رو به او نزدیک بکنن. کار آسانی نیست، کاری است که در واقع زمان می‌خواد، مداومت می‌خواد و دید استراتژیک می‌خواد. یعنی اینکه چگونه هزاره ها بتوانن خودشون رو، مثلا ایالات متحده آمریکا از افغانستان چی می‌خواد در مثلا دوره پیش رو، پاکستان و ایران از افغانستان چی می‌خوان و هزاره ها چگونه می‌خوان در این نقش فکر کنن. شما یک نکته دقت بکنید، مثلا در دوران غرب کابل یا دوران استاد شهید یکی از عواملی که باعث شد که هم تاجیک‌ها، البته بس کلانتر از این است که مثلا ما صرفاً رو محدود به کشورهای منطقه بکنیم، ولی اینکه هزاره ها به نوعی رویکردی مستقلانه را در سیاست داخلی و سیاست خارجی خودشان در تعامل با منطقه روی دست گرفته بودند که منطقه احساس میکرد که منفعتی از حضور حزب وحدت در ساختار قدرت نمیبینه، یا منطقه احساس میکرد که یا حتی بازیگران کلانتر حضور حزب وحدت در ساختار قدرت میتونه حتی مخل برنامه‌های امنیتی و سیاسی اونها باشه و اون دلیل هم به نوعی دست ما خالی ماند. وقتی نسبت یا رابطه هزاره ها با قدرت متأثر از روابط قدرت در سطح منطقه‌ای است، در جریان مقاومت غرب کابل یا جنگ های داخلی هزاره ها مثل دیگر گروه ها خب در منازعه هم نقش داشتن و بخشی از منازعه افغانستان بودن، یعنی برای تعیین جایگاهشان مبارزه میکردن. هزاره ها یا جریان های هزارگی از یک آدرس همواره اینا برچسب میخورد و او رابطه این جریان ها با ایران بود. چگونه هزاره ها میتونن از این برچسب خودشان برهانن تا ای که مورد اعتماد مثلا قدرت های منطقه‌ای و جهانی قرار بگیرن تا وقتی در معادله افغانستان آمدن روی هزاره ها حساب کنن؟ ببینید اینجا دو مسئله وجود داره. یکی این که عرصه سیاست کلان یا خصوصا در حتی عرصه‌های مسائل امنیتی، اینا عرصه اعتماد نیست. یعنی شما در محیط بین‌المللی هیچ دو کشور رو نمی‌بینید یا هیچ دو بازیگر رو نمی‌بینید که به هم دیگه اعتماد داشته باشن، بلکه اینا منافع مشترک دارن و این منافع مشترک، البته اگر از رویکرد گفتمانی یا سازوکاری نگاه کنیم، خب مسائل فرهنگی و اعتقادی اینها تاثیر داره تا یک حدی، ولی نه لزوما. یعنی ما مثلا رویکرد رئالیستیک نگاه می‌کنیم، بیشتر منافع قدرت و بازیگرانی که گاهی اوقات از پیوستگی‌های مذهبی به مثابه یک ابزار برای سوء استفاده از گروه‌های انسانی استفاده میکنن، مثل که در مورد هزاره ها توسط ایران در واقع میشه اتفاق افتاده، در این جای شکی نیست. اما اون از آن سو یا از آن طرف
هزارها نگاهشان به قدرت و نگاهشان به ژئوپلیتیک منطقه‌ای و جهانی بیشتر متکی بر رویکرد یعنی ایدئولوژیک و یا رویکرد عاطفی بوده تا رویکرد مبتنی بر مناسبات قدرت یا روابط قدرت. به این معنی که شما مثلا با ایران به دلیل گفتیم بعضی چیزا هست که من پیشتر اشاره کردم که لزوما در اختیار شما نیست، یعنی ویرچو یا شانس رو در اختیار شما قرار میده یا از شما میگیره و نسبت ما به لحاظ فرهنگی یا مذهبی با ایران هم جزء همین محسوب میشه. ولی ما چطور میتونیم با این مواجهه بکنیم؟ یعنی چطور میتونیم با این برخورد بکنیم که آسیب از او کمتر بشه یا منافع از او بیشتر شود؟ اینجاست که من فکر میکنم که نوع تعاملی که هزارها با ایران دارن نیاز به بحث داره. یعنی که ما وقتی پروسه سیاست رو به مسابقه یک پروسه ببینیم، یعنی شما آینده سیاسی هزارها رو الان شما فکر کنیم که اگر ما به لحاظ تاریخی بحث کنیم که به پیشا تاریخ میرسه هزارها بر اساس برخی از نظریه‌ها، یعنی چندین هزار سال طول میکشه. ولی حالا ما از همین دوره امیر عبدالرحمن خان به این سو حساب بکنیم یا حتی از همین دوره 3 دهه 4 دهه گذشته دوران جهاد حساب کنیم، مواجهه ما با ایران، خصوصا ایران جمهوری اسلامی یعنی بعد از نظام شاهنشاهی، مبتنی بیشتر بر رویکرد عشق و نفرت بوده، در حالی که سیاست جای عشق و نفرت نیست. سیاست جای در واقع سنجش عقلانی منافع و منابع هست و نیازها هستش. ما میتوانستیم در بخش‌هایی یا در مواقعی با ایران تعاملات بسیار نزدیک داشته باشیم و منافع و منابعی رو برای مقطعی کسب بکنیم و در مقطع دیگر مبتنی بر ملاحظات امنیتی یا ملاحظات ژئوپلیتیکی رویکرد خود تغییر بدیم. یعنی این تصمیمی بود که در اختیار رهبران سیاسی هزارها از گذشته بوده، هست و خواهد بود. کماکان امیر رقمی هستش. یعنی لازم نیست که ما با ایران یا خصومت داشته باشیم یا لزوما عشق یک طرفه داشته باشیم، بلکه ما نیاز داریم که یک تعامل دو جانبه داشته باشیم بر اساس منافعی که جامعه هزاره داره. مثل که تاجیک ها هم کار کردن، مثل که پشتون ها هم کار کردن. شما امروز می‌بینید که طالبان علیرغم او رویکرد ایدئولوژیکی که ما از اونها میشناسیم، خصوصا جناح قندهار ملا هیبت الله، ولی الان بخش بزرگی از یعنی منابع اقتصادی، حتی نیروهای ویژه گارد حفاظتی ملا هیبت الله توسط سپاه ایران تامین میشه و یک روابط بسیار نزدیک رو در واقع دارن به لحاظ امنیتی سیاسی. اما این دائمی نیست. طبیعتا ممکنه 2 سال بعد اتفاقا جناح قندهار بزرگترین رقیب یا بزرگترین دشمن در واقع نظام ایدئولوژیک ایران شوند. این نشان میده که پشتونها به تجربه یافتن که ما منافع مشخص و پایدار داریم، دوست و دشمن پایدار که نداریم. بخوایم بر اساس از با ایران چون یک نظام ایدئولوژیک هست لزوما همیشه سر ناسازگاری داشته باشیم یا برعکس سر سازگاری داشته باشیم. هزارها هنوز نگاهشان نگاه یعنی سیاه و سفید است و این اتفاقا یکی از نقدهای وارد بر رهبران سیاسی هزارها و نخبگان سیاسی هزاره است. یعنی اینکه نخبگان هزاره باز به 2 بخش تقسیم میشن. گروهی به شدت مخالف با ایران هستند به دلیل آسیب‌هایی که از ایران در طی چند دهه گذشته دیدیم و گروهی به شدت شیفته ایران هستند و هیچ بدی در ایران نمیبینن و بالکل به او وابسته‌اند. ما نیازمند نخبگان سیاسی در جامعه هزاره هستیم که عقلانی بیاندیشن و از ظرفیت‌هایی که ایران داره استفاده بکنن، در جاهایی که احساس می‌کنن در واقع بتوانن منافع خود رو شیفت بدن به سمتی که باید. و دوم اینکه ایالات متحده آمریکا هم همین ترتیب، یعنی ایالات متحده آمریکا یا قدرت‌های غربی لزوما این نگاه رو ندارن که هزاره به دلیل از اینکه پیوستگی با ایران داره مورد اعتماد ما نیست، بلکه مسئله اساسی است که هزاره چه کاری میتواند برای ایالات متحده آمریکا در افغانستان انجام بده، چه نقشی رو میتونه در برنامه امنیتی آمریکا در افغانستان داشته باشه. به خاطر چی؟ به خاطر اینکه باز ما مجموعه از ویژگی‌های دیگر در جامعه هزاره داریم که ما رو متمایز می‌کنه با جامعه پشتون یا جامعه ازبک یا غیره. ما رویکردی رو نخبگان سیاسی ما در 3 دهه گذشته انتخاب کردن که رویکرد یعنی رویاوری به سمت علم، فرهنگ و دانش است و دوری از سلاح و این طبیعتاً یک رویکرد عقلانی هم هست به خاطر اون ملاحظات ژئوپلیتیکی، امنیتی و تاریخی که ما داشتیم. خب این رویکرد پاسخ میده در فضای حتی یعنی سخت افغانستان به لحاظ جنگ قدرت، ولی زمان میبره. یعنی ممکنه که 1 قرن زمان ببره و ما این رو آگاهانه یا انتخاب میکنیم به اون سمت پیش میریم و برخی از
مشقات رو هم در این مسیر تحمل میکنیم و باور داریم که این رویکرد میتونه ما رو به نتیجه برسونه، یا اینکه نه سیاست رو به مثابه یک پروسه نمیبینیم، به مثابه یک پروژه میبینیم، میگیم نه ما حتما در دوره مثلا فعلا که طالبان مسلط هستن بر افغانستان باید همپای طالبان یک بخش از افغانستان در اختیار ما باشه. فکر کنم این رویکرد عقلانی نیست، یعنی رویکرد منطقی نیست، به خاطر اینکه ما ابزار رو انتخاب کردیم که ابزار دورنماش واضحه مشخصه در مثلا چند دهه پیش رو، اما فعلا جواب نمیده، این دورنما فعلا کارآمد نیست. و دوم در تعامل با منطقه یا مثلا بازیگرایی مثل ایران و پاکستان هم تعاملات ما بیشتر مبتنی بر منافع دراز مدت هزارها باید باشه، یعنی از رویکرد نفرت یا عشق دوری رو کنیم، بلکه رویکرد مبتنی بر منافعی که به صورت پایدار جامعه هزاره و نیاز داره، این رویکرد بر اساس چیزی طراحی بکنیم. اگر این رویکرد عقلانی در جامعه نخبگی هزارها ایجاد شود، بسیار از مشکلات ما در تعامل با منطقه، تعامل با گروه‌های قومی و نوع نگاه ما با آینده سیاسی هزارها حل میشه. در حوزه ژئوپلیتیک بیشترین فرصت ها در زمان های گذار است، خصوصا برای گروه های قومی که در زیر مجموعه یک واحد سیاسی قرار گرفته که از اون ناراضه. یعنی بهترین فرصت برای تغییر اساسی، تغییر سرنوشت برای خصوصا اقلیت های قومی در زمان هایی که یک گذار ژئوپلیتیک اتفاق میفته و حالا به نظر میرسه که در نظم نوین کنونی یک تغییر اساسی اتفاق میفته. در چنین شرایط گذاری چه فرصت ها و چه چالش هایی برای هزاره ها قابل تصور است و ممکن است؟ لزوما دوران گذار برای کشورها یا قدرت‌ها یا حتی بازیگران کوچکتر فروملی، یعنی مثل گروه‌های قومی، فرصت ایجاد نمی‌کنن لزوما، یعنی گاهی اوقات تهدید ایجاد می‌کنن. مثل اینکه که شما دوران حضور 20 ساله ایالات متحده آمریکا در افغانستان که یک نظم سیاسی برای افغانستان به وجود آورد، بیشتر برای ما یک فرصت محسوب می‌شد تا یک مثلا یک تهدید، به خاطر اینکه گفتمان حقوق بشر، دموکراسی آن چیزی بود که با رویکرد ما سازگاری داشت، یعنی با رویکردی که هزارها جامعه نخبگی افغانستان انتخاب کرده بود برای آینده سیاسی هزارها و فرصت‌های زیادی در داخل افغانستان و فرا از او برای ما به وجود آورد که بتوانیم در نقش داشته باشیم و فضای فرهنگی و اجتماعی افغانستان را فارسی زبان‌ها به صورت عام و هزارها به صورت خاص در اختیار داشتن. اما خروج ایالات متحده آمریکا از افغانستان دوباره در واقع یعنی قدرت نرم جای خودش رو به اون قدرت سخت داد، در اون جایی که هزارها او انتخاب نکرده بودن، آگاهانه انتخاب نکرده بودن. نه اینکه ما امروز بعضی وقتا بگیم که اگر ما باز میگشتیم به قدرت سخت ما شاید جایگاه بهتری می‌داشتیم، نه، به خاطر اینکه گفتیم اون جغرافیا برای یعنی بازنمایی یعنی تثبیت حضور هزارها خیلی مناسب نیست و بیشتر یعنی ما رو دچار چالش‌های بیشتر می‌کنه. گفتیم بحث ما که بحث عاطفی نیست، ما باید نگاهی در واقع دراز مدت به سرنوشت جمعی هزارها نگاه، گاهی اوقات باید صبوری داشت و تحمل داشت و یعنی ظرفیت‌های خود سنجید. اما با این موافقم که هزارها باید بتوانند فرصت‌هایی که در هر دوره‌ای فراهم میشه، چه نظم چه گذار، این رو به درستی بشناسن و این رو درک بکنن و از تهدیدهایی که هر دوره نظم یا گذار داره خود دور نگه دارن. فعلا در افغانستان با توجه به ناکامی ایالات متحده آمریکا، حالا یا خروج به هر سناریویی که شما این رو تصویر بکنین، او سپر حفاظتی که برای هزارها فراهم میشد من حیث گروه قومی با تفاوت‌های مذهبی و حدی زبانی با مثلا پشتونها این برداشته شده و مدلیل هم این تهدیدهای متوجه جامعه ما هست که باید بتوانیم این رو مدیریت بکنیم. کما اینکه در 20 سال گذشته به نسبت مثلا یک قرن گذشته فرصت‌های فوق‌العاده‌ای برای هزارها فراهم بود. این که چقدر استفاده توانستیم یا چقدر رضایت داشتیم از استفاده از او یک بحث جداگانه است، به خاطر اینکه مثلا میزان رضایت جامعه هزاره برمیگرده به میزان آگاهی جامعه هزاره در 20 سال گذشته، چون افزایش آگاهی وجود داشت میزان رضایتش هم کم بود، علیرغم از اینکه وقتی به لحاظ آماری مقایسه می‌کنیم مثلا قابل مقایسه نیست.
افزایش حضور هزاره‌ها در حوزه سیاسی، فرهنگی، اقتصادی به نسبت مثلا یک قرن گذشتهش. اما چون گفتیم آگاهی هم بالا رفته، کماکان حس رضایت خیلی بالا نبود. گفتش نه ما باید بیشتر از این داشته باشیم و حق هم داشتن. و همون دلیل هم ما در دوران جدید، یعنی در فضای فعلی که طالبان در افغانستان حضور دارن، ایالات متحده آمریکا هم الگوی تعاملیش با جنوب آسیا تغییر کرده، یعنی دیگه بحث دموکراسی یا حقوق بشر یا مسائل اینچنینی خیلی اولویت نداره، بلکه بیشتر اولویت‌های امنیتی، بحث رقابت با چین، بحث رقابت‌های اقتصادی، رقابت‌های امنیتی مطرح است. و به خاطر اینجا بازیگران ابزار بهتری برای معامله با غرب دارن و ایالات متحده آمریکا هم این رو به عنوان یک واقعیت پذیرفته. اما دلیل برای هزارها بیشتر این موضوع مهم است که چگونه بتوانند آسیب‌های جامعه هزاره را به حداقل برسانند. نه اینکه می‌دانیم که سراسر آسیب از حضور طالبان برای کلیت جامعه افغانستان، اما در همین در واقع زمان ما اگر بتوانیم که به حداقل برسانیم میزان آسیب جامعه هزاره و از اون طرف یاد بگیریم که خب ما در 3 دهه گذشته یا در 1 قرن گذشته مشکل ما چی بوده، ما باید بتوانیم که جهت بدیم یا بازنمایی بکنیم ژئوپلیتیک افغانستان را در چارچوب سنخی از منافع که اون منافع با قدرت نرم سازگاری دارن، مثل فرهنگ، مثل اقتصاد، مثل در واقع مباحث هنری، ورزشی و تمام چیزهایی که اینا بخشی از قدرت هستن، بخشی از ابزارهای قدرت هستن که اگر این بتواند در الگوی جدید نظم سیاسی که به حقوق میپیونده خریدار داشته باشه، هزارها بالا میان، هزارها به شریک استراتژیک آمریکا یا کشورهای منطقه تبدیل بشن. اما تا زمانی که الگوی حاکم یک الگوی رئالیستی خشن مبتنی بر قدرت سخت هست، طبیعتاً و هزارها انتخاب کردن الگوی دیگر رو که مبتنی بر رفتن به سمت قدرت نرم هستن به عنوان یک عامل اثرگذار با توجه به واقعیت‌های سرزمینی، قومی و شرایط جغرافیایی که دارن، طبیعتاً ما خیلی نمیتونیم در این الگو مثلا نقش فوق‌العاده‌ای داشته باشیم. اگر منظورتون نیست که نخبگان جامعه هزاره تصمیم به شیفت بگیرن از اینکه نه ما بریم به سمت الگوی سخت قدرت و در یک قسمت سازگار، یعنی سازگار بکنیم جامعه هزاره رو، خب واقعا مشکلی با اون ندارم، ولی خب مجموعه‌ای از ظرفیت‌های مالی، ظرفیت‌های اقتصادی، ظرفیت‌های منطقه‌ای رو می‌خواد که باید ایجاد بشن که در اون قسمت این شیفت جامعه هزاره هم کار بسیار پرهزینه هستش که خیلی هم نتیجه از اون معلوم نیست. اگر تصویر ما هستش که در یک قرن آینده کماکان افغانستان در مسیر همین خشونت و بی‌ثباتی دوام خواهد پیدا کرد و الگوهای سخت قدرت پاسخگو است، لازم می‌بینم که نخبگان هزاره به اون سمت حرکت بکنن. اما نه، تصویر من هستش که ما شاهد در واقع تغییرات در جامعه، در محیط منطقه‌ای ما هستیم. یعنی الگوی منطقه‌ای رو که آدم ملاحظه می‌کنه، چه در حاشیه خلیج فارس، چه در آسیای میانه، چه در ایران، چه در ترکیه و جنوب آسیا، نشان میده که جنبش‌های مدنی، جنبش‌های زنان، جنبش‌های در واقع اجتماعی میرن به سمتی که فضا رو ببرن به سمتی که ساختارهای سخت قدرت یک مقداری نرمتر بشه، یک مقداری پاسخگوتر بشه به مطالبات مردمی و طبیعتاً بر افغانستان هم اثر خواهد گذاشت که در اون قسمت باز ما نقش مهمی خواهیم داشت، یعنی بازیگرای اصلی در اون الگو خواهیم بود. و دلیل ما بیشتر از اون که به دنبال ازی باشیم که یک شیفت پیدا بکنیم که او بسیار پرهزینه است و نتیجهش هم خیلی واضح نیست، بیشتر به دنبال ازی هستیم که ما کاری رو که میتونیم و ابزارهایی که داریم او رو استفاده بکنیم تا در تغییر نظم ژئوپلیتیکی که الان، البته گفتید فقط این نیست که مثلا ما بگیم در نظم جدید آمریکا چه الگویی رو در مورد خاورمیانه یا جنوب آسیا دنبال خواهد کرد، بلکه منظورم است که نظم ژئوپلیتیکی نظم جدیدی است که مجموعه‌ای از ابزارها و عناصر رو دارن، مثل جهانیش، مثلا اینترنت، مثل هوش مصنوعی، مثل در واقع اقتصاد، مثل در واقع فرهنگ. در این حوزه‌ها باید هزارها بتونن روش، یعنی گره‌های اصلی دست پیدا کنن، یعنی نزدیک بشن. هزارها فعلا بد نیست در این حوزه، ولی که هنوز به اون گره‌های اصلی دست پیدا نکردن، نه در عرصه اقتصاد، نه در عرصه علم، نه در عرصه هوش مصنوعی، نه در عرصه صنعت، نه در عرصه تکنولوژی. و در این قسمت خب یک بخشش جامعه دیاسپوراست که باید بتونه کار انجام بده. اگر این وضعیت دوام کنه، خب ما دو حالت را داریم. اگر طالبان در قدرت بمانند و تبدیل شوند به گروهی که مثلا جمهوری اسلامی در ایران، بخوای نخواهی هزارها در
در وضعیت بسیار وحشتناک قرار خواهند گرفت، به خاطر که به لحاظ ایدئولوژیکی با منافع طالبان همسویی ندارن. نه اینکه هزارها با اونا مشکل داشته باشن، اونها با هزارها مشکل دارن. و اگر هم طالبان در قدرت نباشن، یعنی سناریوی بعدی وضعیت را فرض کنیم که خب مقاومت اقوام دیگر مثل ازبک ها، تاجیک ها علیه طالبان و گروه های دیگری از درون طالبان، از پشتون ها ناراض از وضعیت میشن و علیه طالبان شورش میکنن و این نظم را از بین میبرن، ما باز هم به یک آینده بسیار تاریک روبرو هستیم. به این معنا که نه تاجیک ها دیگر اون گروه قومی میانه روی نیست نماندن که با هزارها مدارا کنن، نه ازبک ها و نه پشتون ها، به خاطر که نفوذ جریان های بنیادگرا، داعش، القاعده، حزب التحریر، جمعیت اصلاح و انواع از اینا که مبنای همه از اینا دشمنی بسیار خاصی با شیعیان که هزارها هم بدون شک به لحاظ مذهبی عملا در تقابل اینا قرار میگیرن. آینده هزارها را در این دو وضعیت چگونه بررسی میکنین؟ اگر طالب‌ها بیمانند هزارها چی وضعیتی خواهند داشت و اگر طالب‌ها بروند؟ ببینید اینجا دو نکته را من میتونم اشاره بکنم. نخستی که تداوم حکومت طالبان بیشتر برمیگرده به میزان سازگاری حکومت با واقعیت‌های جدید نظام بین‌الملل و واقعیت‌های درونی افغانستان. یعنی علیرغم مجموعه از فشارهایی که بر جامعه زنان و طالبان میفهمند که بدون در نظر گرفتن شرایط در واقع داخلی و بین‌المللی دوام قدرتشان بسیار با مشکل مواجه هستش و به همون دلیل هم شما می‌بینید که شکاف‌های بین رهبری طالبان وجود داره در مورد نوع تعامل با دنیا و خواسته‌ها و مطالبات بین‌المللی. و البته از اون طرف یک الگویی رو که هیبت الله بر اساس الگوی ایران دنبال میکنه، مبتنی بر اینکه باید ایستاد و از شریعت کوتاه نیامد. اما شما در خود ایران می‌بینید که الگو ناکام شده. امروز جامعه مدنی ایران عملاً چیزی به نام شریعت در ایران وجود نداره، به جز یک ساختار سیاسی است که بنا به برخی از مصالح مردم ایران فکر میکنن که تغییر از او اگر با خشونت همراه باشد ممکنه که پیامدهای منفی برای جامعه داشته باشه. به دلیل خود به خود در واقع بستر ماهوی از او فراهم میشه. در مورد طالبان اتفاق زودتر خواهد افتاد، به خاطر اینکه ما الان دیگه فضای مجازی داریم، فشارهای بین‌المللی رو داریم، نسل جدید. نکته اساسی سری است که شما درست است که طبقه متوسط افغانستان در طی چند سال گذشته از افغانستان خارج شدن، مجموعه از نخبگان علمی فرهنگی، اما زیر پوست شهر در کابل، در شهرهای افغانستان نسل جدیدی دارن تولد پیدا میکنن یا دارن خودشون نشان بدن که اینها بسیار سرشار هستند، بسیار با انرژی هستند، بسیار در واقع توانا هستند و بسیار از الگوهای ذهنی که ما و شما داریم رو مثل ما هستند یا شاید هم آوانگاردتر از ما و او چیزی که طالبان می‌خواهند رو برای جامعه افغانستان بر نخواهند تابید. یعنی در ایران هم تجربه شد نسل جدید یا نسل زد اینها عملا در مقابل سلاح سربازان قرار میگیرن. در افغانستان شما باور کنید که اتفاق خواهد افتاد در چند سال آینده. به همون دلیل هم شما اگر در تیک تاک، در یوتیوب، به برخی از این کانال هایی که از شهرهای مختلف افغانستان دارن پخش میشن، کابل یا حتی برخی از نقاط دوردست در افغانستان، چه مناطق پشتون، چه تاجیک، چه ازبک، چه هزاره نگاه کنین، حالا بعضی جاها بیشتر است، مثلا در هزارها می‌بینین که زیر پوست شهر، یعنی در همون زیر چتر حاکمیت طالبان اتفاقات بسیار جدی در عرصه فرهنگی و اجتماعی و در حال رخ دادن هستش. اینا رو نباید نادیده گرفتش. ولی آن چیزی که ما در مورد گروه‌های تروریستی در افغانستان تصویر می‌کنیم و می‌بینیم، اینها خب یک بخشش به خاطر اینه که بخش بزرگی از گروه‌های مافیایی و تبهکار از سراسر جهان در افغانستان جمع شدن که اینا اهداف در واقع خاص در مورد همون کشورها دارن یا برخی از اهداف یا برخی از همکاری‌های سازمانی رو مثلا با طالبان هم گذشته داشتن و هم
خود مجبور میبینه که هم ضمنی که اونها رو در واقع در داخل افغانستان پذیرایی بکنن، اما در کنار از او باید برخی از کارهای خود رو هم انجام بده در سطح ملی. یعنی ببینید، من بزرگترین چیزی که من نگران میکنه گاهی اوقاتی هستش که تجربه‌ای که اپوزیسیون ایران داشتن در 40 سال گذشته عمدتاً یک تصویر غیر واقعی از ایران ارائه کردن و باعث شد که آخر خود اونها در محیط خارج از ایران بمانند و بعضیاشان فوق بکنن و کماکان نظام آخوندی کماکان بر علیه قدرت باشن. یعنی ما اگر میخوایم که عمر نظام ایدئولوژیک طالبان رو کم بکنیم، لازمه یک تصویر واقعی و درک واقعیت‌های جامعه افغانستان است، نه اینکه لزوما یک تصویر بسیار سیاه از افغانستان ارائه بکنیم، فکر بکنیم که جامعه جهانی به خاطر تصویر میتونه که به ما بسیار کمک بکنه. واقعیتی هستش که طالبان در بخش‌هایی دارن رضایت مردم افغانستان را در حوزه امنیتی، حالا امنیت پلیسی از خشن هست، به وجود به دست آوردن. در بعضی از عرصه‌های اقتصادی بهتر از دوران جمهوریت دارن عمل میکنن، ولی خب در بحث حقوق بشر و حقوق زنان واقعا مایه شرمساری هستن. یعنی ما یک مجموعه از سیاهی‌ها و سیاه‌وسفید باید در واقع نبینیم و مجموعه از فعل و انفعالاتی رو که در زیر چتر نظام طالبان انجام میشه ببینیم که همه اینها گفتیم نشان بده که لزوما نمیشه تاریک دید آینده افغانستان، بلکه نقاط روشنی هم وجود داره. ولی مهمی هستش که چقدر جامعه بیرونی یا دیاسپورا با جامعه داخل افغانستان سازگاری و هماهنگی دارن برای یک هدف مشترک، که اون هدف مشترک در واقع تضعیف حکومت طالبان هستش. در بین هزارها هم می‌کردیم، یعنی در بین هزارها من همیشه خودم تاکید بر این بوده که ما مجموعه‌ای از الگوهای مختلف سیاسی رو در تعامل یا تقابل با طالبان داریم در داخل افغانستان و جامعه دیاسپورا. باید هر کدام از اینها رو به صورت یک طیف دید، طیفی که با توجه به ظرفیت‌های داخلی منطقه‌ای هر کدام از اینا رو باید روش سرمایه‌گذاری بکنیم تا بتونیم که کمک بکنه به بهبود وضعیت جامعه هزاره، نه اینکه در واقع صرفاً تلاش بکنیم که یک نگاه سیاه‌وسفید رو بکنیم که اگر به این سمت کسی حرکت کرد خوب، اگر نکرد حتما او رو بخوایم طرد بکنیم یا او رو منکوب و محصول بکنیم. از این بابت من تصویر میارسش که در صورت باقی ماندن طالبان مجبور به تغییر، این مجبور که میگیم نه اینکه مولای آیت الله تصمیم بگیره، بلکه در واقع اتفاقات در داخل افغانستان رخ میده که مولای آیت الله نمیتونه جلوی از رو بگیره و به ناخواسته تن بده، هرچند در فرامین نباشه در عمل مجبوره که به اونا تن بده. اگر هم طالبان تغییر پیدا بکنن، گفتیم یعنی ما داریم به سمت یک فضای سیاسی جدید حرکت میکنیم. در این فضای سیاسی جدید که اگر تنها خشونت یا سلاح یا قدرت سخت تعیین کننده نباشه، در قدرت نرم هزارها، چه تاجیک ها بخواهند، چه ازبک ها بخواهند، چه پشتون های پسا طالبان بخواهند نخواهند، هزارها نقش بسیار پررنگی رو بخواهند داشت به خاطر و انتخاب آگاهانه‌ای که در گذشته کردن. و همون دلیل من آینده هزارها رو در هر دو سناریو یعنی تاریک نمی‌بینم. مهم نیست مقاومت ما و او دید استراتژیک خود از دست ندیم. مهم است که دچار گسست نشیم. یعنی یکی از بزرگترین مشکلات افغانستان هم در طی قرن گذشته گسست بوده. گسست‌های سیاسی، فرهنگی و اجتماعی که ما دوباره از صفر شروع کردیم و دوباره ناکام ماندیم. اما اگر به یک پروسه دوامدار تبدیل بشد، افغانستان مثل کشورهای دیگه منطقه به حداقل از ثبات سیاسی، امنیتی و اقتصادی دست پیدا می‌کرد. در جامعه هزاره هم می‌رقمی، هزاره باید تاریخ خودش رو چه از پیش تاریخ شروع می‌کنه، چه از امیر عبدالرحمن شروع می‌کنه، چه پیش از او، چه حتی اگر بعد از شهید شروع می‌کنه، باید این مداومت رو در رفتار سیاسی خودش، در اندیشه سیاسی خودش و در عمل سیاسی خودش نشان بده تا بتونه که ما بر هر گامی که برمی‌داریم یک ارزش افزوده بر در واقع جامعه هزاره به لحاظ سیاسی، فرهنگی و اقتصادی ایجاد بکنیم تا کمک بکنه برای بهبود وضعیت ما در دراز مدت. من چون نگاه پروسه‌ای دارم و تحولات تاریخی افغانستان را هم تا یک حدی دیدم، آن چیزی که فعلا در 3 دهه گذشته تا امروز شروع شده، این یک روند مثبت می‌بینم برای جامعه هزاره و اون اتفاقاتی که در دوران جمهوریت چه در حال حاضر با حضور طالبان میافته رو، یعنی یک بخشی از واقعیت‌هایی که داره یک جای سر باز میکنه در تاریخ معاصر افغانستان می‌بینم که هزارها باید بتونن که از او گذر بکنن. به نظر میرسه که تاجیک ها مسیرشان را انتخاب کرده، مسیرشان دیاسپورا، منظورم بیشتر دیاسپورای تاجیک است، یعنی خلق روایت مقاومت علیه طالب در داخل افغانستان و در بیرون هم تلاش میکنند تا این مقاومت علیه طالبان را به نوعی منسجم کنند و یک روایت یک دست خلق کنند و تا در داخل بتانند موفق شوند. برای هزاره ها اما
این گونه نیست. ما با یک روایت یا یک برنامه مشخصی بر نمیخوریم از سوی دیاسپورای هزاره. به نظر شما دیاسپورای هزاره اینا چی کاری را میتونن برای هزاره ها بکنن؟ ما میفهمیم که امروز در افغانستان چیزی به نام مقاومت نظامی وجود نداره از طرف هیچ کدام از این گروه هایی که اسمشان گرفته میشه، چه جبهه آزادی، چه در واقع جبهه ملی مقاومت، و تهدید جدی هم در واقع برای نظام طالبان محسوب نمیشن. اما میخواهند تاجیک‌ها که سوار بر در واقع گفتمان مقاومت خودشون رو داعیه‌دار فضای سیاسی پسا طالبان تصویر بکنن که اونا فکر میکنن که به واسطه مداخله خارجی فراهم خواهد شد یا به واسطه تحولات درونی فراهم خواهد شد. منتها دیدگاهی می هستش که حتی اگر ما بپذیریم که به سرعت طالبان فرو خواهند پاشید، مثلا در این سال 2025 و تحولات جدید رو خواهد داد، در فردای در واقع فرو پاشی طالبان سهم گروه‌های قومی در ساختار جدید سیاسی در افغانستان بر اساس ظرفیت‌های جمعیتی و شعاع وجودیشان برابر است. یعنی متناسب باید باشه، یعنی برابر متناسب باید باشه. فرق نمیکنه که یعنی اینجا بحث غنیمت که نیست که طالبان یا مثلا تاجیک ها یا ازبک ها یا هر کسی بگه که چون من مقاومت مسلحانه کردم بنابراین من سهم بیشتری از قدرت باید داشته باشم و دیگرانی که مثلا در مبارزه مسلحانه نقش نداشتن سهم کمتر داشته باشن. چون ما قرار است که یعنی مشکل ما با طالبان چیه؟ مشکل ما با نظام های دیگه سیاسی که در افغانستان بودن که مردم از اون ناراضی هستن نیست که اینها یعنی به شیوه دموکراتیک یا به شیوه مبتنی بر حقوق شهروندی حقوق قومی عمل نمیکنن. یعنی سهم گروه‌های انسانی که در جغرافیای سیاسی زیست میکنن رو در نظر نمیگیرن. حالا در واقع بخوان به صورت مسلحانه کنار برن یا به صورت غیر مسلحانه کنار برن فرق نمیکنه. مثلا ما در دوران جمهوریت داشتیم که جمهوری آقای کرزی بر اساس انتخابات کنار رفت، اما نه مردم هزاره نه تاجیک نه از دوران جمهوری آقای کرزی نه دوران آقای غنی احساس عدالت نمی‌کردن و خاطرم منتقد بودن و تظاهرات ها و جنبش های را چه تاجیک ها چه هزاره ها علیه وضع موجود داشتن و مدلیل هم این درست نیست. یا اینکه این نمیتواند چه تاجیک چه ازبک چه هر گروه قومی دیگه چه حتی هزاره هایی که میخوان در واقع در مبارزه مسلحانه سهم داشته باشن بخوان در فردای در واقع سقوط طالبان بخوان سهم بیشتر داشته باشن. این به لازم مبنایی این دیدگاه منطقی نیستش. کما اینکه موضوعی است که هم در جبهه مقاومت هم در جبهه آزادی هزاره ها نیروهای خود دارن، سهم دارن و در بخشایی که یعنی دارن کار میکنن و در جبهات هم اون چیزی که حالا به اسم جبهه مقاومت یا جبهه آزادی است بخشای از او مربوط به هزاره هاست، هزاره های اهل سنت که در جاهای مختلف اقداماتی انجام میدن، فعالیتایی دارن و بخاطر هزاره ها سهم خود ایفا میکنن. اما اینکه بخواهند داعیه‌دار مقاومت مسلحانه علیه طالبان باشن این انتخاب نکردن. این انتخاب گفتیم با توجه به روی کرده که هزاره ها برای آینده افغانستان دارن، آینده قومی خودشان دارن و درکی که از محیط بین‌المللی و منطقه‌ای دارن که به نظرم درک درستی هست. نمیخواهند که یک منازعه مسلحانه دیگر در داخل افغانستان به وقوع بیاورند، در حالی که این منازعه فرجامش خیلی واضح نیست. به خاطر اینکه تازه از مجموعه‌ای از یعنی منازعات رو در 4 دهه گذشته داشتیم که آسیب داده جامعه افغانستان رو. به خاطر ما نیاز داریم که تا زمانی که طالبان به سمت در واقع یک منازعه مسلحانه حرکت نمیکنه و منظور از منازعه مسلحانه این که سعی میکنه که حداقلی از نرم ها را رعایت بکنه، طبیعتا جامعه افغانستان به شمول هزاره ها هم تلاش میکنن که یک تعامل حداقلی را داشته باشن. کما اینکه شما در داخل افغانستان میبینید که تعامل حداقلی بین جامعه هزاره با طالبان وجود داره، علیرغم انتقاداتی که وجود داره، ولی هواخوانی هم داره و جامعه دیاسپورا با اون مشکلی نداشته. یعنی حتی اگر حمایت هم نکرده مخالفت هم نکرده به دلیل اینکه واقعیت‌های جامعه افغانستان درک میکنن. اما اگر یک روزی بخواهد که تبدیل به یک فشار بیش از حد شود، طبیعتا هزاره ها هم میتوانند شیفت بدن و این ظرفیت رو هم واقعا دارن. یعنی اینکه این نیست که ظرفیت ندارن، اما انتخاب آگاهانه‌شان این نیست. تشکر استاد که وقت گذاشتین و در این گفتگو شرکت کردین.
سلامت باشین. بسیار تشکر از شما هم و تشکر از فرصتی که در اختیار من قرار دادید.